دردی سری من شدی. زنده است، نمرده است، زنده است. چی؟ خواهش میکنم مرا چه برای بلو سنا خواهش میکنم هیچ کجا نرده مرا چه برای گفته بودی که مرده است گفته بودی که از او خلاص شدیم نابکار مرا چه برای اکنون چیکار میکنیم؟ مرا تنها نگذاره زودتر او رو بکش بکشم؟ تو مرا چه خیال کردی؟ من قاتل نیستم. گمان کردم مرده است اما زنده است. تا این دم عذاب وجدان کشیده ایستادم. من یگان کس را دیده دانسته نمیکشم. مرا برادر خواهش میکنم برادر او تو رو دید. اگر او رو نکشی خبر کشی میکنند. هر دیامون هلاک میشوید. چی رو انتظاری؟ یاری دهید خواهش میکنم یاری دهید چیکار میکنه؟ خاک نچوشید زود چیکار کرده سوده؟ خواهش میکنم این کارو نکنه یاری دهید یاری دهید کارو نکنید خواهش میکنم مرا پرداخت نمیده من کجا رفته نمیکنم. خواهی خودت کن. گیر خودت کش. من کجا رفتید خواهش میکنم کمک کنه در اینجا نگذاره از برای خدا با من کمک کنه با من ده خواهش میکنم کمک کنه کمک کنه با کجا رفته؟ چی شد؟ آسان نیست میخلی؟ وقتی امر میکردی خوب بودی. $100,000 ده میکنم. اینقدر پول رو از کجا میابم؟ نباشد من این دختر رو میبرارم. تو چی کار میکنی؟ دیوانه شده ای؟ ایستا تو رو از اونجا میبرارم اما گفته های مرا یک به یک اجرا میکنی. فهمون؟ مایدش هر چیزی که خواهید من اجرا میکنم فقط مرا از اینجا براره شکر قریب می‌مردم هوا تموم شده بود چرا مرا گرانده خاموش آخر برآوردمت کو زودتر باش 1 ساعت منتظر نمیشوم اگر زنده مانده خواهی هوشیار باش آرام
آرام شوی حقیقت کار رو به تو میفهمونم. اگر دانستن خواهی. به گفته‌های تو باور ندارم. همیشه دروغ میگفتی، حالا هم دروغ میگویی. نه، این مراتب دیگر است. از این کار مانده شدم. از پس کسی دویدن نمیخواهم. ناز یگان کس را دیگر نمیبردارم. این مراتب حقیقت را به تو میگویم. این همه سپاریش کی بود؟ همش رو یک به یک به تو میفهمونم. بایا میخوایی دشمنت را شناسی ها؟ چی ها میگوید؟ گذر در اینجا باش. آب، یک قطره آب بیارید از برای ثواب. دو ساعت شد چرا جواب نمیدهی؟ آخر حاضر دیدم. تو چیکار کردنی هستی؟ نه مرا با او گفتنی بودی ها؟ نترس، همین خیل در رفت گپ گفتم. برای او را آرام کردم. برای آرام کردن بود است دیوانه. مرا خوب گوش کن آقای کمال. هرگز دهانت را باز نکن، عاقبت کار بد می شود. باید هم دیگر را دستگیری کنیم، در این کار مشترک می شویم. بلو زند. این را گیر. چی کار میکنم اکنون؟ گپ زن. آخر من چی میگویم؟ شیرین شما جواب دهید. گویید که همشیره هستم. گویید که تلفنش رو در بیمارخانه فراموش کرد. من نمیتوانم. میتوانید زودتر باشید. لابه شما کیستید؟ من همشیره نیهال میباشم. تلفن زنگ زد و من جواب دادم. گمانم که بیمار در اینجا فراموش کرده است. خانم پینار در بیمارخانه بود؟ صاحب تلفن؟ نمیدونم. من نه به بیمارخانه آمدم. یک دقیقه. چرا به بیمارخانه رفتی میپرسند؟ بسیار درد کرد، مرا به بیمارخانه آوردند. عذر میبخشید، دردش زیاد شده است. کمی پیش رو جواب دادند. در وقتی رفتن تلفنش رو فراموش کرده است. نمیارزد. عالی جناب. خانم پینار، این زن را مثل خودت کردی. آفرین به تو. در کجا بودی؟ از بیمارخانه آمدم. شب درد مرا عذاب داد. شما را ناراحت کردن نخواستم. در این خانه یک باری زیادتی هستم. کار خودم رو خودم حل میکنم. وای وای، اینقدر دختری با فکر بوده ای؟ بعد چی شد؟ بعد حالم بد شد. خدا را شکر که مرا یک خیرخواه به بیمارخانه برد. راه بیمارخانه همینقدر افلاس بوده است؟ از دردی زیاد افتیده لباسم را افلاس کردم. دستوریم را شسته درحال خواب میکنم. با اجازت شما ببخشید. راست میگوید.
مادر نخواد باور کنی. دروغ میگوید. بیدار شو، بیدار شو. آب است، بنوش. حالا باشد اینها رو گیر. اینها رو چیکار کنم؟ میخوایی حقیقت رو بینی یا که نمیخوایی؟ البته میخواهم، البته. نباشد بسیار گم نزن، اینها را گیر. رفتیم. من به نهالخانه میروم. شاید کار کرده به خدایم. ایست من هم همراه تو میروم. تو را تنها نمیگذارم. تنها بودن میخواهم. مایلش برادر، همراه تو تا نهالخانه میروم، بعد تو را تنها میگذارم. امیر، من دیشب نوتبوک تو را استفاده بردم، در درونش دیسک من مانده است. گیرم او را. در آنجا می باشد، گیرید. مایلش. خیر، من رفتم. ما به کجا می رویم؟ آخر گفتی که اویلم رو یاد کردم، تو رو به خانه‌تون میبرم. اویلم؟ من به نزد اویلم می روم؟ بله، اما اگر یگان نامعقولی کنی تو رو کشته در مزار گور میکنم. دانسته گیر. چیزی که من میگویم آن را میکنی، فهمو؟ سلیم، وضعیت اویلای ما وزنین است. این خیلی منتظر شدن خوب نمی شود. من به چنین خلاصه آمدم. به بیمارخانه حربی زنگ زده التجا کنم، به فکرم که راضی می شوند. مایلش، باز گپ میزنیم. امیر، خبری شنیدم راست است. اپای فریده، در حقیقت اپای فریده راست است. باور کردن نمیخواهم امیر. التجا میکنم بگوی که دروغ است. چی گفتنم رو نمیدونم. زبانم لال مانده است. جسد را شناخته نمی شود. نتیجه سنجش دنکه را انتظاریم. فقط منتظر شدن و دعا کردن است. از ماشین نفرا، از نزدش دور نشد. پاسبانی کن. ما در کجاییم؟ من هم مثل تو نمیدونم. خاموش باش. مایلش، سلام علیک. بعد گپ میزنم. مرحمت. روز بخیر. روز شما بخیر. چی میخواستید؟ گلی صدبرگ میخواهم. البته همش در بیرون میباشد. مرحمت. گلی صدبرگ در اینجا میباشد. اصلا
رنگ سفیدش را میخواهم. متاسفانه حالا ندارم، لیکن بعد یک چند روز میره. خدا چیکار کنیم؟ بسیار هم گلهای زیبا. میتوانم گیرم؟ البته گیرید. تشکر. زوجه هم مدت زیاد است که 100 برگ سفید میخواد، لیکن هیچ دستم نمیرسد. کار و بار زیاد، چیکار کنم؟ شما میتوانید روی حولی گل کاری کنید؟ البته میتوانم. فهمم. پس حتما میآیم. کارت خود را میدید؟ مرحمت. تشکر. با کی صحبت دارد؟ نمیدونم، گفتم کو نمیشناسم. تا بازدید. شوهرت روان کرد. شوهری تو هم همان کس. شوهرم؟ من او را نمیشناسم. انگیر این دلیل است. آیله میگفتی در جستجوی منند. انا آیلت. انا این شخص شوهری توست. فهمیدی؟ این پسرت یاسین 11 ساله. این باشد دخترت آمینه. هر دویشان بسیار هم شیرین نکند. اگر دروغ باشد چی؟ آیا تو با من بازی میکنی؟ چرا اینها را نقل به من میگویی؟ چرا قبلا نگفتی؟ اون با کارها دیگر بود. با کارهای من کاردار نشو. آیا میخوایی که برنزی آیلت برگردی؟ نمیخوایی؟ بگو. چنان به من دروغ گفته بودی که دیگر به تو باوری هم نمی آید. از کجا دانم که این رسمای آوردن حقیقی هستم؟ از کجا معلوم کنم؟ چی طرف به شما باور کنم؟ از این بازی بیزار شدم. میخوام که زودتر تمام شود. این مراتب تمام سخنهایم راست است. آخرین حمله ام را میکنم. اگر تو گفته های مرا اجرا کنی، من هم صاحب پول میشوم و هم تو به آیلت برمیگردی. تمام. ای مرا گوش میکنی؟ گفتم که تمام. فرزندهایم آنها را دیدن میخوام. به من نشان ده آنها را. مایلش بگذار خواستی تو شود. چی شد پسرم؟ آیا خبری هست؟ سلام نبود خانم. امیر کمیسر در خونه است؟ امیر روز بخیر کمیسرم. و تو هم سلیم. بیمارخانه حجت را آماده میکند. نتیجهش بعد از 1-2 ساعت تیار میشود، اما تنها در دست شما میدهند. مایلش حاضر میرویم. شما هم میروید پدر؟ این چه سوال است؟ البته میروم. من هم میروم. در خانه توقف نمیکنم. خانم کودک‌ها چه میشوند؟ آنها تنها به مکتب میروند. شما روید، من آنها رو به مکتب میبرم. نگران نباشید. تشکر یاسومان. پسرم شرف را زنگ زن به امنیت بیاید. فهمو پدر. زود میرویم. رحمت مانده نباشید دخترم. به ایس میگوید که آیله ما میباشد. آیله ما میباشد. البته که میکند آقای خیر. زود باش خانم میرویم. من هم با شما میروم. تو نمیرسیدی. مرحمت. خدا یارتون. تشکر. انتظار شدم تو ناومدی. من باشم 1 ساعت دیگر میسودم کو شو بشود. بر وقتتر میومدی بسیار خوب بشود. مایچه رو ببین.
عذر میخواهم اما در فکر فرو رفتم. کی معلوم شده است که آیا او ینگه تو هست یا نه؟ در مدت 1-2 روز معلوم میشود. منتظر میباشید. همچون مادر مصیبت مادری او را تحمل کردن نمیخواهم. همچون مادر؟ آیا تو از کی مادر شدی؟ نه، تو خطا فهمیدی. یعنی گفتنی بودم که همچون مادر بسیار رنج و عذاب میکشد. فکرم چنین بود. من دیگر چی گمان کردم؟ کی زنگ زد؟ چرا خاموش کردی؟ گپ میزدی؟ نه، لازم نیست. یک دوگانه سرجو هم بود. گپ را سر کند به زودی خواب نمی کند. باز با تلفنم جواب نمیدی؟ از من میگریزی ها؟ اتیلا آزاد شد. با قری زمین هم در راه تو رو مییابم. بیسرم اتیلا، بیسرم. خدا رو شکر که آزاد شدی. فریده در کجاست؟ چرا پیشوازگیری ناآمد؟ فریده گم شده است. من تو گفتن نتوانیستم، زبانم لال بود. مادر شما چی ها میگویید؟ بیسرم نپرس، بالاخره سری دخترم را خوردم. بیا در خونه گپ میزنیم. رفتیم. گوش کن، این کودک ها فرزندای تو اند. مرا باور کن. دختری نزدشان بوده کیست؟ اینش را من نمیدانم. وقتی به نزد شوهرت برگشتی خودت میپرسی. اگر خواهی که به نزد آنها برگردی گفته های مرا اجرا کن. اگر نکنم چی میشود؟ اگر نکنم چی میشود؟ اگر نکنی من به تو نشان میدیم چی میشود. کمال تو چی کار میکنی؟ نکن. ایستو کمال. من در هر چیزی که خواهی میکنم، خواهش میکنم. بعد میده همین کارو نکن. شما چی کار میکنید؟ پیشتان رو نگاه کنید چی میشود؟ رویش رو پوشان نبینند. دیوانه شده اید مگر؟ روید پیشتان رو نگاه کنید نمیشود. اکنون باور کردی؟ خری بود که ما را زیر میکرده. راب گفتم. میگویم که وقت زود میگذرد. یک ساعت دیگر مانده است. لبای خانم جانم، در امنیت میباشیم. کمی بدتر نتیجهش معلوم میشود. مایلش انتظار میشویم. خانم جانان میآید. چی شد؟
امنیت میروم. جسدی که یافتند معلوم میشد از کی فریده است یا نه؟ من هم میروم. نه لازم نی. پینور گفتنی دختر در همانجا میباشد. غضبناک شده به سرت بلا نآری. من به تو حتما خبر میدهم. خوب مایلش، اگر با فریده یگام حادثه ناخوش شده باشد هم شرف و هم پینا را پارا میکنم. این را دانسته گیره. مایلش آرام شو. چی شد؟ بیا خانم جان. منتظریم مرحمت خانم جان. باز چقدر منتظر میشویم آقای خیریدی؟ از هیجان میمورم. تو میموری یا من؟ ها سلیم آوردی؟ آوردم. این چیست؟ جوابی دینکا؟ خدا به دخترم نباشد. کمیسرم به خاطر ندارم. کسی رو به خاطر ندارم. در خاطر داری یا نداری این تروش کاری خودت. اگر گفته های مرا نکنی شوهر و فرزندهایت رو میکشم. وقتی که عقلت به سرت آید سرت رو در سنگ میزنی. میلش با آنها نرس. با آنها ضرر نده. هر کاری که میخواهی اجرا میکنم. اگر آنها رو در خاطر نداشته باشم هم با آنها صحبت کردن میخواهم. وقتش که آمد میبینی. اما حاضر درست رو خوب تیار کن. چه خیر درس؟ چی هستین؟ نوشته جاتهایی در ورق بوده رو خوب از یاد کن. زودتر سر کن. چه نگاه میکنی؟ سر کن. چی میگوید؟ این مرده فریده است. خدایا فریده نیست. فریده نیست. یا خدا. من با شما گفته بودم که فریده نمرده است. خدایا خدایا شکری پروردگارا شکرانه تو را میکنم. خیلی از این دعای ما استجاب کردم. من کمک میکنم. مرحمت. خداوند زودتر ینگم را به نزد فرزندهایش و ما برگرداند. خدا را شکر میکنم. امیر میکشویی؟ مرحمت آقای خیری. تشکر خدا. نوشی جان کنیم. ما آمدیم.
جمعای زیبایی که من کنی با ما خوشم روز بخیر خوش آمدی اینجا باید من شما را یک بوسه کنم من شما را خیلی یاد کردم کنی اینجا گذارم من اینجا شرابی میوه می نوشید اینجا گیر بیسرم حالا من رفته با اونجا ظرف بیارم خوش آمدی تشکر مادر انا مادر با کودک هم ریزید شیرینه اما چی شد؟ ما را بسیار یاد کردید بسیار هم یاد کردم شما را بسیار هم یاد کردم کنی شیرینه کنیم کنی بیبی جان رو بوسه میکنیم بیبی جان بوسه میکنم من هم بوسه میخواهم با شما چی شده است؟ یک روز همتون غمگین هستید فردا باشد همتون خرسندید پسرم این دنیا همین بوده است گاه میگیریم و گاه میخندیم تو به ما اهمیت بله کنی شما هم شادی کنید چرا این خیلی نگاه میکنید تا چند برنگردد ما شادی و خرسندی نمیکنیم همین خیلی ناامیدم شیرکی من اینش هم میشود با خواست الله آن روز هم میرسد انشالله من به شما وعده میدیم که مادرتان برگشته میاد فهمیدی دخترکم چی شد؟ جسدی یافت شده از هنگام نبوده است شکری خدا این دفعه در وصف مادرم کتاب می نویسم آفرین شیرینک من وقتش رسید گو با شوهرت یک صحبت کنیم گوش میکنم تو شرف فگل هستی نباشد مرا خوب گوش کن زنی تو در دستی من است اگر او را دیدن خواهی 50,000 لیره میدی اگر راضی نشوی پس با او در آخرت با میخوری برادر دیوانگی نکن 50,000 بوده است معلوم است که مرا نمیشناسی ما از کجا صاحب اینقدر پول هستیم من از کجا دانم که زنی من زنده است الو احمق تلفن را خاموش کرد مرا باور نکرد خاموش کرد کی بود اکا؟ باز یکی از همان خبرهای احمقانه از کجا فهمیدید؟ چی مگر شما دیوانه شدید؟ چرا تلفن رو خاموش کردید؟ امیر آیا من دیوانه هستم؟ اگر قاچاقچی اصیل باشد میداند که ما 50,000 نداریم چی شد؟ هیچ چیز نیست با زمان گپای بیهوده چی؟ نفهمیدم فریده بود؟ نفهمیدم دیوانه تلفن رو خاموش کرد مرا باور نکرد یک باری دیگر زنگ زد زنگ می رود با من دهید الو چرا خاموش میکنی؟ شرف فگل نیستی؟ سخن داشته باشید با من گپ زنید با شرف فگل ده نباشد خودم تلفن رو خاموش میکنم گیرید شما رو میپرسد الو مرا گوش کن بیهوده گپ نزن از کجا معلوم که زنی من در دست تو هست نگران نباش همه‌اش خوب میشود
گیر با شوهرت گپ زن. باور نمیکند. گیر زود باش. الو فریده الو فریده است. یانگام زنگ میزنه. فریده گپ زن آخر. شرف مرا نجات ده. خواهش میکنم. اوچه هم زنگ بزند؟ باورم نمیآید که اوچه هم زنگ. اوچه هم کی می اومده است؟ هر چیزی که میخواین اجرا کن تا اینکه مرا نزدک برند. فریده یکون چیز بگو. فریده دخترم است. فریده است. این فریده است پسرم. شما رو یاد کردم. کودک ها رو تو رو هم. الو یا به خدا باورم نمیآید. الو فریده. الو همین خبر تمام. الو تو خودت کی هستی؟ دادا اوچه هم چی میگویند؟ کی میآید؟ اکا با یانگام صحبت داشتید یا کسی دیگر بگوید آخر. فریده چی میگوید؟ آواز همسرت رو شنیدی. اکنون علاجش در دستی تو. پر را آماده کن. از من خبر انتظار شو. الو میگوید آخه فریده است. کنی شرف با خود بیا. آخر فریده زنده است. پسرم شد. آروم باش. شده که خودتون رو به دست گیرید. با فریده گپ زدم. بعد چند روز بار اول با همسرم گپ زدم. گفت که مرا نجات ده. آروم شوید که هم وقت میگذرد. فریده نزدمان آمدن میخواهد. فریده مرا ترک نکرده است. احوال رو ببینه. برگشتن میخواد اما در دست یک مرد بیگانه است. کیست اون مرد؟ اوچه هم در نزدیکی هستند. کنی زود به حجرات آمدید. کنی زود. شیرین نکنید دیگه. زود. آفرین. در حال شرح میدید. هیچ نباشد آوازش رو شنیدیم. زنده بودنش رو میدانیم. شکری پروردگار. تا دیروز از عاقبتش خبری نداشتیم. این آدم کی باشد؟ یانگام چطور به دستی و افتیده است؟ جانم خانم آخه گریه مکن. دخترت صحت و سلامت است. چه خیلی سلامت است. برای دخترم مبلغ میپرسند. دختری من در دستی بی‌وجدان است. چه خیلی من گریه نکنم.
تو چیکار کرده ایستاده یا؟ فریده رو برای چی میدی؟ دیوانه شده ای؟ تو نگفتی دیگر از من پول را نمیبینی؟ این خیلی که باشد پول را من از عائله آنها میگیرم. بیهوده کوشش داری تو، نمیدهند. آنها آنقدر پول رو از کجا میابند؟ روزشون رو با یک عذاب میگذرونند. در یک خانه بزرگ زندگی میکنند و چون این آدم ها کارهای افلاس دارند. خواطر نشو. از یک آنجا میابند و میدهند. فریده به خانهش برمیگردد، من هم میگریزم، حکایه در همینجا با آخر میرسد. تو چی ها میگویی؟ من چی کار میکنم؟ پینار خانم تو هم با دردی خودت میسوزی. کورنمک، خدا جزایت را دهد. وای زن کی بود؟ چی میخواست؟ نه چخیل زن، رفیقم از قهوه خانه زنگ زد و بازی دعوت کرد. چیکار میکنیم؟ اینقدر پول رو از کجا میابیم؟ اگر پول رو نیابیم این آدم به دخترم ضرر میرساند. آخر تو پلیس هستی، یکان کار بکن. حالمون رو ببین، آوازی فریده رو شنیده باشیم هم خورسند نشده. همه همون جمع کنیم مقدار طلب شده رو نمیابیم. مادر چی؟ از شما التجا میکنم، خانه رو گرو مانده از بانک پول گیریم. خانه رو؟ مرا کمک کنید، خواهش میکنم. کودکو با مادرشان واخورند. چی میگویید؟ امیر پسرم، مگر این کار حل دیگر ندارد؟ بیبی برای برگشتن یادچم شما کمک میکنید؟ پسرم از جایت خیز. بیبی جون آچم رو سخت از ما شدم، کمک کنید. برای من نه، برای نبیره هایتان قبول کنید. خواهش میکنم بیبی جون یاری رسانید. التماس میکنم بیبی جان کمک کنید. شد جا نکنی من. سحر کار آغاز شود با بانک میرویم. سخنم با اموالا میگذرد. پول طلب کردهش را میدهیم. مادر جانی من، به نزدیکی میفهمید. چند بر میگردم رخیق. مادرتون میآید. بیبی جان به خانه میآید. عائله گفتن همین است. خدا از تو راضی باشه. از تو هم آقای خریدین، از تو هم. تشکر نباید خانم، تشکر.
صد شکر پروردگار جا نکنی بیبی. یک هفته میگوید فریده رو یک هفته باز در دست این آدم میگذاریم. پسرم قرض گرفتن آسان، وقتی گرفتن با سرعتن، اما وقتی برگردوندن با هر بهانه کشاله میکنن. آقای خیردین تو یک هفته کی زنده است و کی مرده؟ مگر این کار حلی دیگر ندارد؟ چون این است. امیر باز سر کردی؟ میگویم که این کار رو به پول هم حل کرده میشود. یک روی کردنتون چی در کار؟ با جای همسری من یا سومان میبودم این کار رو میکردی؟ من هم نمیکنم. پول رو میدیم. دهید اختیارتون. زنگ میزند. لبای شرف فگیل پول تیار است؟ کوشش دارم که دسترس کنم. پولی خواسته‌تان کم نیست، در حال یافت نمیشود. همسری آدم هم در حال یافت نمیشود. گوش کن مرا. حتی ذره هم ضرر دادن همسرم را فکر نکن. اکا با من دهید. الو من دادری شرف فگیل امروز پول رو میابم و به تو میدهم، لیکن تو هم امکان میدهی که جانهای من مادرشان رو ببینم. شد؟ دیگر چی؟ اگر پول بخواهی گفته هایم رو میکنی. تو چی کار کردی؟ دیوانه شدی؟ زنگ میزند، محتاج پول است. شرف امیر میداند چی کار کردنش رو. الو یوسمان، کودک‌ها رو از مکتب گرفته میتوانی؟ تشکر. این مرد را بین خاموش کرد. من پول را بگیرم بعد میدانم با شما چیکار کنم. خیز میرویم. به کجا؟ از کجا دونم؟ کمال با من تاکید کرد که رسمی تو رو باید بگیرم. برای چی؟ نمیدونم. گفت که روید و رسمی برای حجت گیرید. اگر گریختنی شود شوهر و فرزندهایش رو نیست میکنم. اکسب رو چی کار میکنید؟ گوش کن فریده، به این صبرم لبریز شد. نمیدونم من. فهمیدی؟ نقشه کارش رو به من نمیگوید. میفهمی؟ گیر این عینک رو. گیر. این رو هم بپوش. زودتر. جانان خانم. سلام نباهد خانم. چی شد؟ از بانک آمده ایستادم. مرحمت به خانه گذر. چی شد؟ مسئله رو حل کردید؟ پول رو گرفتی؟ گرفتن پول یک هفته وقت رو میگیرد. خوب نشد. نمیدونم. باید نزد دکتر روم. با اجازت شما میبرایم. میتوانی نپرسی. روز بخیر. امیر کمیسر در خانه است؟ در خانه است. خوش آمدی سلیم. خوش باشید کمیسرم. در کجا میگردی؟ نه کارو تموم کردم. بیا در آن درو.
خوش آمده پسرم. خوش آمدی. خوش باشید. در کیف چی داری؟ وای. این پول رو از کجا گرفتید؟ در مطبعه چاپ کردیم مثل حقیقی. نقشات همین است؟ مگر عقلت رو خورده ای؟ آقای خیردین امیر پول رو یافته از دیگر چی میخوایی؟ مادر این پول ها قلبکی است. ببینید در پایان $100 نسخه ها را جا کردن. دخترم را با پول قلبکی نجات میدید نمیشود. تو فکر نکردی که اگر او فهمد با فریده چی کار میکند؟ برادر همش را فکر کردیم. این باری اول نیست. ما ده‌ها چنین کارها را حل کردیم. من قبول ندارم. این خیلی خطر دارد. برادر در همه کار خطر است. در راه گشتن هم به سرت چی بلاهایی نمی آید. هیچ کس پیش آمدی خود را نمیداند. مجبوریم که این کار را استفاده بکنیم. نه من قبول نمی کنم.